Jo, What? Hey! Hey! Beta brun, ta vara sig, beta brun. Шию. Сиди.
با شما بفرما. میخوام 2 کلم مثل آدم باید حرف بزنم با من مثل آدم بیا. گفتم به زور چی؟ اگه تو گفتی من گفتره کنم. گفتم میکنم گفتم کمکت میکنم یا تا بریم. ولش کن برو با ولش کن میگم ولش کن. بیا پاتونه بده بسیار سلام دست در نکن. بیا مکو بیا حالا ایدمه بیا تا پاتونه بوم سر دیگه اکشن بیا رو ما درمون نیستیم او پلیس شو کرریم ما مقال بدیم شو یخچنی اپراتور پلیس خود در جریان تو بدینی مانه
بدوز اما اینه باید بدوز دسته خوش دسته نکنه ایسی ما بله نه یم آلمانه شبربند دست در نکنه ممنون خوش بس خیلی لباسو پوشونه بشن چه سیاه یوردم در نکنه زحمت کشید واقعا استاد جبران کنیم بس یخچی واقعا نه پلاسی چه الا هول مکن سب خیلی مید سب کن دستی در نکن اپراتور بنه ماشی اساسی ماشی بازی اساسی بگو شرجه سیکار ماشی باش بازی کن سیکار باش بازی کن بده اپراتور هوات داره سیکار ماشی باش باش بازی کتا شلوارم رو بس کنم ماشینه ماشی باش بازی کن با تو دست دارم با تو زحمت کشیدی واقعا تا چه خیلی بمونید تا زمانی چه سیر ترگم نه والا ایگو یا خبری هم رسیره ده تا زن Sonra sen bu faydet. ماشینتو دوست داری؟ ماشین اسباب بازی آرایشگر یارم تا مالت کوتاه باشه گرم تو بو فعلا بیره بشی گرمایی بیره یه چای چیزی